سلام، به آشپزخونه تناس خوش اومدین. با من باشین تا یه نون سمیت ترکی خیلی خوشمزه رو درست کنیم. برای درست کردن خمیر این سمیت نیاز داریم به آرد و تخم مرغ و خمیر مایه. همه اینا رو با هم مخلوط میکنیم، بعد بهش ماست و روغن، شکر اضافه میکنیم و ورز میدیم. آردمون رو باید خیلی خوب ورز بدیم تا به دست نچسبه. وقتی خمیرمون رو کاملا ورز دادیم و آماده شد میذاریم کنار تا چند ساعت استراحت کنه. وقتی که استراحت کرد خمیر رو برمیداریم و به چند قسمت تقسیمش میکنیم و به این صورت که تو ویدیو میبینید اونو میپیچیم. حالا میزنیم داخل شیره خرما که با آب ولرم رقیق شده و بعد میزنیم داخل کنجد بوداده شده و تو سینی فر میچینیم. میذاریم داخل فر تا آماده شد.